یه استودیو یه جمع و جور خونگی برای یه نوازنده مثل داشتنه یه آشپزخونه برای یه آشپزی تا بتونه یه آشی برای خودش و دیگران بپزه. اما با توجه به قیمت بالای تجهیزات موسیقی و نرخ بالای تورم نه تنها در ایران بلکه جای دیگه دنیا هم فراهم کردن یه استودیو یه خونگی به صورت یک جا کار راحتی نیست. از سوی دیگه بعد از خرید گیتارمون نوبت به خرید تجهیزات جانبی میرسه و ما توی این ویدیو میخوایم ببینیم چطوری با یه تیر دو نشون بزنیم، یعنی هم تجهیزاتی که نیاز داریم برای تمرینمون رو بخریم، هم جزء یا اجزای از استودیوی آیندهمون رو فراهم کرده باشیم. فارغ از اینکه گیتار آکوستیک داریم یا الکتریک، به این چند مورد نیاز داریم: پیک، بند گیتار، زیرپایی و استند. بهتره اگر بودجهتون اجازه میده چند مدل پیک بگیرید تا در طول زمان متوجه بشید با کدوم تسلط بیشتری دارید. توصیه من پیک جستی هست و پیشنهاد میکنم هر دو رنگ یعنی قرمز و مشکی و هر دو سایز یعنی کوچیک و ایکس لارجش رو تهیه کنید. زیرپایی، استند و بند گیتار هم با توجه به سلیقه و بودجه خودتون میتونید انتخاب کنید. پارامتر خاصی براش وجود نداره. فقط اگر حیوان خونگی دارید بهتره که از کاور یا هارد کیس به جای استند برای مراقبت از سازتون استفاده کنید. در صورتی هم که گیتار الکتریک یا گیتار کلاسیک پیکاپ دار داریم باید از یک کاب یا یه دستگاه وایرلس هم استفاده کنیم و لینک تمامی محصولاتی که توی این ویدیو در موردشون صحبت میشه در دیسکریپشن تقدیم حضورتون شده. برای الکتریک همون اول به یه دو راهی میرسه: آمپ یا کارت صدا. در رابطه با شناختن با آمپلیفایر کانال گیتار ایران ویدئوی خیلی خوبی داره که لینکش اینجا براتون میذارم که تکرار مکررات نشه. توصیه من اینه که اگر کامپیوتر یا لپتاپ نسبتاً قوی دارید کارت صدا گزینه بهتری میتونه باشه. دلایلش رو خدمتتون عرض میکنم. اما اگر دسترسی به لپتاپ یا یک کامپیوتر ندارید بهتره از آمپ‌های دیجیتال استفاده کنید تا بتونید پریست ها یا همون افکت های از پیش آماده رو روش بریزید و استفاده کنید. ولی اگر بودجهتون اجازه خرید آمپ دیجیتال رو بهتون نمیده و دسترسی به کامپیوتر یا لپتاپ هم نداری، پلاگ امپ گزینه خیلی مناسبی میتونه باشه. پلاگ امپ رو به عنوان آمپ‌های هدفونی هم میشناسن و خب دیگه اینجاش با خلاقیت خودتونه دیگه. وقتی که هدفون بهش وصل میشه کابل AUX هم وصل میشه و اون یکی سر کابل AUX میتونه به یه اسپیکر وصل بشه و در نتیجه شما صدای بلندتری داشته باشید، شاید چیزی نزدیک به یه آمپلیفایر واقعی. اما چرا کارت صدا برای نوازنده این زمان گزینه بهتری میتونه باشه؟ میتونید باهاش ضبط کنید، آهنگسازی کنید، میتونید بخونید و مثلا اگر شما دو جور گیتار داشته باشید یا آکوستیک الکتریک یا کلاسیک الکتریک، اگر بخواید آمپ استفاده کنید به دو جور آمپ متفاوت نیاز دارید. اما در رابطه با کارت صدا اینطور نیست. شما میتونید اونو به کارت صدا وصل کنید و داخل نرم افزارتون دستتون بسیار بازه برای صدا سازی های مختلف و به بانک های صدای بسیار خوب و متنوعی دسترسی دارید. به علاوه اینکه قابلیت اتصال انواع میکروفون و سازهای مختلف هم بهش هست و در کل یه آچار فرانسه خیلی خوبی میتونه باشه براتون. و حتی اگر در آینده مثلا قصد تولید محتوا هم داشتید خیلی میتونه به خروجی صدای بهتر شما کمک کنه. و معمولا قیمت یک کارت صدا با یک یا دو ورودی از ارزون ترین آمپ ها پایین تره. منظورم آمپ های 15 واتن. و برای کسی که قرار بیشتر وقتش در اتاقش برای تمرین و اجرای سازش سپری بشه کارت صدا گزینه خیلی خوبی میتونه باشه. اگر هم کنجکاو هستید که اطلاعات بیشتری در مورد صدا سازی گیتار داشته باشید توصیه میکنم این ویدیو رو از کانال عادل روحنواز عزیز تماشا کنید.